به نام خدا و با سلام به همه علاقه‌مندان به برنامه نویسی. تو این برنامه آموزشی کوتاه سعی داریم ببینیم با هم که اساساً چطور میشه گزارش در درون C# ایجاد کرد. فرض بفرمایید که ما یک جدول داریم در درون یک دیتابیس متشکل از تعدادی رکورد. میخوایم در واقع یک گزارشی تهیه بکنیم از این اطلاعات در درون جدول و از اون در برنامه‌مون استفاده کنیم. خب این کارو میتونیم با ابزارهای مختلفی انجام بدیم، ابزارهای نظیر کریستال ریپورت که شاید با اون آشنایی داشته باشید. نیازمند این هستند که این برنامه‌ها به روی سیستمتون نصب باشن. اما اساسا خود مایکروسافت در ویژوال استودیو یک امکانی رو در نظر گرفته، یک ابزاری رو فراهم کرده با نام مایکروسافت ریپورت ویور که در واقع با استفاده از این ابزار هم میشه گزارش تهیه کرد در C#. خب مرحله اول رو میپردازیم به اینکه اساسا چطور میتونیم یک گزارش رو تهیه بکنیم و در مرحله بعد هم نشون خواهیم داد که چطور میشه از ارسال پارامترها در تهیه گزارش استفاده کرد. خب نسخه ویژوال استودیویی که من اینجا ازش استفاده میکنم نسخه 2010 هستش. کارمون رو شروع میکنیم. ابتدا ویژوال استودیو 2010 رو رام میکنم. ابتدا از قسمت فایل، نیو و پراجکت میام یک پروژه جدید از نوع ویندوز فورمز اپلیکیشن ایجاد میکنم. یک نام دلخواه رو برای پروژم در نظر میگیرم و با زدن دکمه اوکی پروژم رو ایجاد میکنم. خب یه فرم مشاهده میکنید. پروژم رو ایجاد کردم با نام ریپورت. کاری که انجام میدم این هستش که اول از منوی تول باکس، اگر منوی تول باکس رو مشاهده نمی کنید میتونید به راحتی از بالا منوی ویو این تول باکس رو در واقع اضافه کنید به برنامه‌تون و در قسمت سمت چپ این پنجره رو مشاهده بفرمایید. پس از منوی تول باکس و زیر منوی ریپورتینگ میام ابزار ریپورت ویو رو به پروژه خودم اضافه میکنم، به فرم خودم اضافه میکنم. خب داک رو میزنم که تمام فرمم رو در بر بگیره. بعد از اینکه این کار انجام دادم میام یک دیتا ست جدید هم به پروژم اضافه میکنم. در ادامه خواهیم دید که دیتا ست رو من برای چه کاری لازم دارم. برای نام پروژه راست کلیک میکنم، از قسمت add new item و بعد قسمت دیتا یک دیتا ست جدید رو در نظر میگیرم. اسمش رو تغییر نمیدم، همون دیتا ست 1 رو به عنوان اسم این دیتا ست انتخاب میکنم. با زدن دکمه add این دیتا ست رو به پروژم اضافه میکنم. همونطور که میبینید یک دیتا ست جدید دارم و این پنجره هم برای من باز شده. خب حالا باید اون جدولی رو که در یک دیتابیس خاص وجود داره و من میخوام در واقع از اطلاعات اون جدول استفاده بکنم برای تهیه گزارشم رو، اون جدول رو اضافه بکنم به دیتا ستم. خب میرم به پنجره سرور اکسپلورر. مجددا اگر این پنجره رو مشاهده نمی‌کنید میتونید از بالا منوی ویو این پنجره رو در واقع کلیک بکنید روش و در قسمت سمت چپ براتون نمایش داده خواهد شد. خب یه تعداد دیتابیس رو اینجا مشاهده می‌کنید. اگر دیتابیسی هم ندارید به راحتی میتونید از طریق کانکت تو دیتابیس و این پنجره‌ای که ظاهر میشه این کارو انجام بدید، یک دیتابیس اضافه بکنید به اینجا. حالا فرض بفرمایید که من یک دیتابیس دارم و از درون این دیتابیس هم یک جدول در واقع اضافه میکنم به دیتا ستم. جدولی با نام ممبرز. کلیک میکنم به روی اون و میکشم و میارم در دیتا ستم قرار میدم. خب همونطور که مشاهده میفرمایید این جدول در درون دیتا ست من قرار گرفته. جدولی با نام ممبرز با کلید اصلی ممبر آیدی و 3 فیلد دیگه. مجموعه شامل 4 فیلد هستش و این جدول رو من در درون دیتا ستم قرار دادم. خب برمیگردم به فرم خودم. اگر این قسمت رو مشاهده بفرمایید در واقع بعد از انجام دادن این مراحلی که تا الان طی کردیم نیاز هستش که من بیام یک ریپورت جدید رو طراحی بکنم. یه قسمتی اینجا تعبیه شده با نام چوز ریپورت. خب من تا الان ریپورتی رو ایجاد یا تهیه نکردم یا طراحی نکردم که بخوام اساسا اون ریپورت رو اضافه بکنم به ریپورت ویور خودم. بنابراین میام ابتدا دیزاین نیو ریپورت رو میزنم برای طراحی کردن یک ریپورت جدید. این پنجره رو مشاهده میکنید، پنجره ریپورت ویزارد. میام دیتا سورس خودم رو برابر دیتا ست 1 در نظر میگیرم. مشاهده میفرمایید فیلد هایی که در درون جدول من بود و من اون جدول رو در درون دیتا ست 1 قرار دادم اینجا نمایش داده میشه. کلید نکست رو میزنم. در اینجا اون فیلد هایی که مد نظرتون هست رو میتونید به قسمت values اضافه بفرمایید تا در گزارش نشون داده بشن.
یا میتونید گزارشتون رو حتی بر اساس یک فیلد خاص، مقادیر یک فیلد خاص هم گروه بندی کنید که حالا تنظیمات بیشتر رو به عهده خودتون میذارم. من هر 4 فیلد رو انتخاب میکنم و میارم در قسمت ولیوز قرار میدم برای اینکه در گزارش خودم هر 4 فیلد رو داشته باشم. نکست رو میزنم، مشاهده میکنید یک نمای کلی از گزارش من. مجددا دکمه نکست رو میزنم و در اینجا هم میتونم استایل های مختلفی که وجود دارن رو در واقع برای پروژم، برای گزارشم در نظر بگیرم. استایل های مختلفی وجود داره، بنا به سلیقه یک از اونها رو انتخاب میکنید و با زدن دکمه فینیش در واقع شما یک گزارش یا ریپورت جدید رو طراحی کردید. مشاهده میفرمایید که من یک گزارش با نام report1.rdlc طراحی کردم و در اینجا دارم. خب حالا که من یک گزارش جدید رو طراحی کردم و یک گزارش موجود هست، برمیگردم به فرم خودم و در ریپورت ویوری که دارم در قسمت چوز ریپورت در واقع اون گزارشی رو که تهیه کردم رو انتخاب کنم. خب تا اینجا ما خیلی ساده در واقع یک گزارش تهیه کردیم و این گزارش رو به ریپورت ویور خودمون اضافه کردیم. حالا اگر من پروژم رو رام بکنم، شما مشاهده می‌فرمایید که اطلاعاتی که من در درون جدول ممبرز داشتم و در واقع با استفاده از اون ریپورت 1 رو طراحی کردم در درون ریپورت ویور من نمایش داده خواهد شد. مشاهده می‌کنید جدول ممبرز من شامل 4 فیلد بود و اطلاعاتی که من در این جدول داشتم حالا یک جدول دلخواه هستش در درون این ریپورت ویور و گزارشی که تهیه کردیم نشان داده میشه. خب امکاناتی برای شما فراهم شده و میتونید از این امکانات استفاده بفرمایید. میتونید مقادیر خاصی رو در واقع جستجو بکنید در درون این گزارشی که دارید. از گزارشتون پرینت بگیرید. خب یکی از امکانات مفیدی هستش که براتون مهیا هستش و یا حتی میتونید این گزارش رو به فرمت‌های مختلف هم تبدیل کنید، به فرمت‌های نظیر اکسل، پی دی اف یا ورد. به عنوان مثال من اگه بخوام گزارشم به فرمت پی دی اف تبدیل کنم خیلی راحت این کار میتونم انجام بدم و مشاهده میفرمایید که گزارش من به صورت فرمت یک فایل پی دی اف در اومده و من میتونم ازش استفاده کنم. خب پس تا اینجا ما یاد گرفتیم که چطور میشه خیلی ساده یک گزارش رو در درون سی شارپ ایجاد کرد با استفاده از ابزار ریپورت ویور. ریپورت ویوری که توسط خود مایکروسافت در نسخه ویژوال استودیو تعبیه شد. خب مرحله بعدی در واقع نحوه ارسال پارامترها هست. چطور من میتونم یک پارامتر رو تعریف بکنم در واقع کد SQL ام یا کد دستورات پایگاه دادم و در واقع یک جوری میشه گفت که شرطی بکنم و آپشن‌های مختلف رو اضافه بکنم به این گزارشی که دارم تهیه میکنم. من برمیگردم به دیتا ست خودم، اونجایی که جدول ممبرز رو به اون اضافه کرده بودم. میرم به کد در واقع این جدول مراجعه میکنم از همین طریق که مشاهده فرمودید. اگر با دستورات SQL آشنایی داشته باشید، خب میدونید که select یک دستور خیلی ساده هستش. 4 فیلد رو اینجا انتخاب کرده از جدول ممبرز، یعنی در واقع خیلی ساده اومده تمام فیلدهای یک جدول رو انتخاب کرده و مقادیر اونها رو در درون ریپورت ویور نمایش داده. خب حالا به عنوان مثال من میام یک پارامتر جدید تعریف میکنم. اجازه بدید من یک دستور ور رو اضافه بکنم به این دستوراتی که موجود هست و در واقع یک رکورد خاص رو جستجو بکنم، یعنی رکورد هایی که مقادیر یکی از فیلد های اونها به عنوان مثال در اینجا من ممبر ایج رو در نظر میگیرم برابر یه مقدار خاص باشه. نحوه تعریف کردن پارامتر به این ترتیب هستش که من ابتدا سیمبل ادساین رو در واقع وارد میکنم و بعد از اون هر اسم دقیقی که شما در نظر بگیرید مهم نیست، همین ادساینی که اومده کافیه که بگیم یک پارامتر جدید رو ما تعریف کردیم. بنابراین من در دستوراتی که داشتم اومدم یک پارامتر جدید رو اضافه کردم و میخوام به این ترتیب بگم که در واقع جاهایی که در جدول ممبرز من ممبر ایج یعنی یک فیلد یک مقدار خاصی داره رو برای من نمایش بده. یعنی به نوعی اومدم شرطی کردم با استفاده از یک پارامتری که به وجود آوردم. حالا مقادیر این پارامتر در واقع تعداد این پارامترها میتونه بیشتر باشه، اون دیگه بستگی به خودتون داره. ما فقط میخوایم ببینیم که چطور این کار اساسا صورت میپذیره. خب بنابراین من به دیتا ست خودم رفتم و کدم رو تغییر دادم، یک پارامتر تعریف کردم. حالا برمیگردم به فرم خودم. خب اگر من بخوام این پروژه رو الان رام بکنم مسلما یک اروری از من میگیره و اون ارور مربوط به چه هستش؟ مربوط به این هستش که من یک پارامتر تعریف کردم اما آرگومان مربوط به اون پارامتر رو
در واقع در دستور خودم قرار ندادم. خب چیکار میکنم؟ شما اگر مراجعه بکنید به دستوراتی که باعث نمایش اطلاعاتتون در ریپورت بیور میشه، مشاهده میکنید این 2 خط کد در واقع باعث نمایش اطلاعات در درون ریپورت بیورتون میشه. خب خیلی ساده، پارامتری که من اینجا تعریف کردم در واقع یک آرگومان به اینجا اضافه میکنم. به عنوان مثال من اونجا گفتم که در واقع فیلد ممبر ایج ما برابر یه مقداری باشه. خب به عنوان مثال اون مقدار من اینجا برابر 22 در نظر میگیرم، درسته؟ یعنی در واقع به دستور خودم یه آرگومان اضافه کردم و این آرگومان باعث میشه در واقع اون فیلدی که من در اونجا تعریف کردم، اون جاهایی که مقدارش برابر این مقدار هست در جدول من، در ریپورت بیور من نمایش داده بشه. حالا اگر نتیجه کار رو مشاهده کنید مشخص میشه که در واقع ما در واقع چه کاری انجام دادیم و منظورمون چه بوده. خب مشاهده میفرمایید که در واقع جاهایی که ممبر ایج من برابر 22 بوده، یعنی همون عددی که من به عنوان آرگومان در واقع فرستادم به اون تابع خودم در اینجا نمایش داده شده. خب بنابراین میبینید که چقدر ساده میشه یک پارامتر رو تعریف کرد و از این پارامتر در واقع در تهیه گزارشتون ازش استفاده کرد. کارهای مختلفی من میتونم انجام بدم. به عنوان مثال میتونم برگردم به فرم خودم. ابتدا اجازه بدید من اینو از حالت داکتر بیارم. به عنوان مثال میتونم یه دکمه اینجا اضافه کنم، یک باتن اضافه کنم به فرم خودم و یک تکست باکس و در واقع کدهایی که باعث نمایش اطلاعات میشه رو از ایونت لود شدن فرمم کات میکنم و در واقع اونا رو در ایونت باتنم قرار میدم. یعنی زمانی که من دکمه رو فشار میدم در پروژم و در برنامه‌ای که دارم اطلاعات نمایش داده بشه. و به جای این عدد 22 که من به صورت دستی وارد کردم، به عنوان مثال من میتونم این عدد رو از یک تکست باکس بگیرم، تکست باکسی که در درون پروژم قرار دادم. حالا اجازه بدید من مجددا پروژم رو ران بکنم. خب مشاهده میکنید من یک تکست باکس دارم. به عنوان مثال عدد 25 رو من در اینجا وارد میکنم. اگر دکمه‌ام رو فشار بدم، در واقع رکورد هایی از جدول ممبرز که خاصیت فیلد ممبر جلو برابر 25 هستش بر من نشون داده خواهد شد و هر عدد دلخواه دیگه رو اگر من وارد بکنم، شما مشاهده خواهید فرمود که اطلاعات مربوط به اون در واقع فیلد که برابر این مقدار است نمایش داده خواهد شد. یعنی در واقع رکورد هایی که در واقع خاصیت ممبر ایج اونو برابر این عددی که من در تکست باکس وارد میکنم در ریپورت بیور من نمایش داده خواهد شد. خب این در واقع یک آموزش خیلی کوتاه بود از اینکه اساسا ما چطور یک گزارش رو در درون سی# ایجاد کنیم و چطور ارسال پارامترها رو میتونیم داشته باشیم در تهیه یک گزارش. مسلماً کارهای متفاوت دیگه هم میشه انجام داد که حالا باقی کار رو به خودتون واگذار میکنم. امیدوارم که این برنامه آموزشی هرچند کوتاه برای شما علاقه‌مندان به برنامه‌نویسی انشالله مفید بوده باشه. با تشکر از همه شما عزیزان که وقتتون رو در اختیار بنده قرار دادید و به این آموزش توجه کردید. موفق باشید. با سپاس.